بینندگان گرامی، به مجموعه بزرگ و جذاب و دیدنی سیتی سنتر اصفهان خوش اومدید. امروز قصد دارم که یه دوری توی این مرکز خرید بزرگ و جذاب بزنیم و با هم ببینیم که به چه صورته و خوشحال میشم تا انتهای برنامه با من باشید. لایک و سابسکرایب شما باعث دلگرمی منه و خوشحال میشم که برنامه منو لایک کنید.
بغلی بخوام